سلام، انسی هستم. شعار من با من بباف. امیدوارم حال همگیتون خوب و خوش باشه و منتظر و مشتاق برای ادامه کارمون. ما در سری های قبل چله‌کشی انجام دادیم، چند جور چله‌کشی انجام دادیم، زنجیره زدیم و در ادامه گلیم بافی رو هم انجام دادیم. برای بعد از گلیم بافی ما باید یه نقشه داشته باشیم تا بتونیم بر اساس اون بافتمون رو انجام بدیم. فکر میکنم یادتون باشه که من جلسه اول توضیح دادم که من نقشه سنتی رو اول کار سرلوحه کارم قرار میدم به افتخار زنان و دختران عشایر. الان هم روی قولم هستم. درسته، قراره از نقشه سنتی شروع کنیم. حالا چه طرحی ببافیم؟ امروز میخوام از یه حقیقت پنهان و آشکار در دل یکی از نمادهای دستبافته‌های معروف ایران براتون بگم. میخوام یه داستان براتون تعریف کنم، یه حکایت. فکر میکنم همتون دوست داشته باشید. یک حکایت از تاریخ بیهقی و کل مجموعه امروز رو تقدیم میکنم به بافندگان غیور بلوچ ایران زمین ما. داستان و حکایت از این قراره که زرتشت، پیامبر زرتشتیان، 2 تاله در اون زمان دید و فرمود تا 2 درخت سرو، یکی در روستای کشمیر و دیگری در روستای فریومد، اگر درست تلفظ کرده باشم، از توابع طوس بکارند. این درخت به قدری بزرگ شده بود، قطور شده بود که به روایتی هزاران گوسفند زیر سایه اون استراحت میکردن. حتی حیوانات وحشی و درنده هم زیر سایه اون آرام داشتند و بسیاری در حد هزاران پرنده در شاخ و برگ اون مأوا می‌گزیدند، زندگی میکردند در آرامش. این خبر درخت سرو کشمیر به گوش خلیفه عباسی اون زمان متوکل در بغداد میرسه و دستور میده تا عاملینش برن و درخت سرو رو قطع کنن و بیارن در بغداد، در مجموعه عمارت جعفریه که در حال ساخت بودند اونجا بکارن. موبدان و بزرگان زرتشت این کار رو نحس میدونستن و میگفتن که عاقبت خوبی نداره. حتی پیشنهاد کردند که 50,000 دینار و یا به عبارتی 50,000 سکه طلا میدیم به خلیفه عباسی تا دست از این درخت سرو برداره که نحوستش دامنش رو نگیره. اما عامل خلیفه عباسی گفت این خلیفه از اونا نیست که بخواد پیشنهادی رو قبول کنه و حرف کسی رو گوش بده. بنابراین شروع کردن به قطع کردن درخت رو قطع کردن و به روایتی با 1200 رأس گوسفند راهی بغداد کردند. هنوز به بغداد نرسیده بودند که خلیفه عباسی کشته شد و هیچ وقت نتونست درخت سرو رو ببینه و این رو میگن که اون بزرگان زرتشت در این تاله دیده بودند. به هر حال ما اینطور که در تاریخ میخونیم، تاریخ تقدس درخت سرو رو به تاریخ حضور زرتشتیان در خراسان نسبت میدن و ما الان نابترین و قدیمیترین نوع نقش و
درخت سرو روی فرش‌های گرهی رو در بافته‌های قالیچه‌های بلوچ خراسان مشاهده می‌کنیم و در واقع اون چرا که ما الان روی قالیچه‌های سجاده‌ای بافندگان بلوچ می‌بینیم بیان این روایت تاریخی مذهبی از سرگذشت درخت مقدس زرتشتیان خراسان هست. همونطور که همه شما میدونید بسیاری از شاعرای ما در وصف سرو شعرهای زیادی سرودند، از جمله حافظ جان ما که گفتند نه هر درخت تحمل کند جفای خزان، غلام همت سروم که این قدم دارد، اگر درست خوانده باشم. الان برای ما سرو نماد زندگی، استقامت، پایداری، مقاومت و در نهایت آزادگی ملت شریف ایران هست و همه ما میدونیم که در طول اعصار و قرون ملت ایران چقدر با متجاوزین از هر نوعش روبروده و در مقابلشون مقاومت کرده، پایداری کرده و سرش رو در جهان بلند نگه داشته. سرفراز باشید. من فکر میکنم دیگه همه شما متوجه شدید که قرار نقشه ما چی باشه. بله درست حدس زدید. نقشه سرو رو به عنوان اولین نقشه سنتی با هم شروع میکنیم که طراحی کنیم، نقاشی کنیم و ببافیمش. من یه طرحی رو در حال آماده کردن دارم، براتون انجامش میدم، نشونتون میدم و امیدوارم که با من با این طرح همراه بشین. قراره با هم ببافیم. شعار من با من بباف هست و دوست دارم که باز هم کانالتون رو حمایت کنید، شیر کنید، لایک و سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بزنید تا بتونید شما جزو اولین نفرایی باشید که این ویدیو رو دریافت میکنید. دوستان عزیزی هم که تازه به ما پیوستید، ضمن اینکه بهتون خوش آمدگویی میگم، افتخار دادید به ما، امیدوارم برید از ابتدا تمام ویدیوها رو در تمام قسمت‌ها از قسمت اول شروع کنید به دیدن، بحث‌های پایه‌ای رو ببینید و تمریناتش رو به کار بگیرید و اینجا دیگه استاپ رو بزنید و شروع کنید این طرحی رو که برای شما میذارم روی کار خودتون پیاده کنید و در ادامه هیجان کارمون رو ببرید بالا. خیلی دوستتون دارم. دوستان گرامی، ابتدا باید بگم که مهمترین ابزاری که برای تهیه نقشه شطرنجی لازم دارین یکی کاغذ شطرنجیه که اگر شما در شهرتون، محل زندگیتون از این کاغذهای رج شمار یا رگ شمار پیدا کردید که چه بهتر. اگر نه از همین کاغذهای شطرنجی کوچیکی که وجود داره اینو بدید مثل من براتون بزرگش کنن. مراکزی که فتوکپی میکنن این کارا رو هم میکنن. و یه مقدار مداد رنگی، آب رنگ از هر چیزی که دوست دارید باش رنگ‌آمیزی کنید، ماژیک دوست دارید، هر چیزی رو که ترجیح میدید. نقشه مورد نظر رو پیاده میکنید و شروع میکنید به رنگ‌آمیزی کردن. نقشه‌ای که من تهیه کردم این سرو هست. اگر شما سرو دیگه ای دارید، رنگ و لعاب دیگه ای دوست دارید بهش بدید، البته این هنوز نیمه کار است و من قراره که تکمیلش کنم. اگر دوست دارید با من همراه بشید، من مشخصات این نقشه خودم رو بهتون میگم. 71
خونه شطرنجی در عرضش 71 خونه هست و در طولش 140 تا. هر خونه به منزله یک گره هست، یعنی یه تار زیر و یه تار رو با هم و نماینده یک گره هستن. پس شده 71 گره در عرض و 140 گره در طول برای این کار در نظر گرفته شده و زمانی که شما میخواهید چله کشی کنید 2 تا از این ور و 2 تا از اون ور اضافه بذارید برای کناره یا شیرازه. اگر دوست داشتید بیشتر بذارید. من 2 تا گذاشتم. برای چله کشیش هم من این دار کوچیکی که دارم، همین دار آموزشی، اندازه و ابعادش رو اندازه گرفتم و براش کفایت میکنه. چله کشی هم از نوع یک طرفه قراره انجام بدیم و با کناره یا شیرازه متصل. یه چالش قشنگی خواهد بود. اگر اندازه و ابعاد کارتون با من جور در میاد، با هم همراه بشیم خوشحال میشم. 71 به اضافه 4 میشه 75. 71 رو شما تقسیم بر 45 بکنید، عددی که به دست میاد اون 7 سانت در هر 7 سانتش مشخص میشه و اینو هم 140 رو هم تقسیم بر 45 میکنید، حدود 3 و خورده میشه، یعنی 3 تا 7 سانت و یک کوچولو اضافه در، یعنی حدود 21 و 22 سانت میشه در طولش و عرضش هم حدود 10.5-11 میشه. خب ببینید که شما باید حساب کنید اون قسمت زیرش زنجیره داره و گلیم بافی داره و قرار بالاش هم زنجیره و گلیم بافی انجام بشه و یه فضایی رو بذارید برای دفع زدن که بتونید اون بالای بالا نمیتونید ببافید. اگر شما فکر کنید که به این اندازه و این ابعاد به کارتون نمیخوره، ابعاد دارتون کوچیک‌تره، میخواید نقشتون رو یه کمی کوچیک‌تر و جمع‌ترش کنید که بتونید انجام بدید. همونطور که گفتم این عددها رو میبینید 10 20 30 40 اینا 10 تا تقسیم شدن و شما میتونید اون 5 تای بعدی رو هم مثلا 1 2 3 4 5 15 25 35 45 اینا رو بنویسید که بعداً به راحتی میتونید جایگاه رنگ‌های مختلف رو در نقشتون پیدا کنید. من این سلیقه‌ای که رنگ کردم رو نمیدونم شما قبول دارید یا نه. اگر دوست دارید رنگ‌های دیگه بهش بدید، نقاشی کنید، لذت ببرید و من وقتی که کارم تموم شد، رنگامیزیم تموم شد، اینو براتون میذارم. هر کی دوست داشت از این نقشه استفاده کنه. میرم که تکمیلش کنم. دوستان عزیز، این هم نقشه‌ای که رنگامیزی و تکمیل شده. فقط اون قسمت قرمزش زیرش زیاد پررنگ شده. من خواستم اول همه رو پررنگ کنم ولی دیدم که کم رنگ تر باشه بهتره. قراره که من زمینه کار رو قرمز بزنم. شما هر رنگ دیگه دوست داشتید فکر میکنید قشنگ تر میشه، شما اون رنگ رو انتخاب کنید. نقشه فکر میکنم کاملا واضح باشه. من صحبت نمی کنم که این زیرنویس ها نیفته روش. امیدوارم همتون این نقشه رو در بیارید
آماده کنید جلسه بعد شروع کنین به بافت. شاد و موفق